سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. من منیره هستم و تو سن خیلی کم ازدواج کردم. خیلی سختی کشیدم، ولی همش سعی میکردم که بتونم هر طوری شده با سعی و تلاشم زندگیمو بسازم. سالها گذشت و متاسفانه من موفق نشدم. در آخرم مجبور شدم که جدا بشم. من که خیلی به مادرم وابسته بودم، همیشه تلاش میکردم که مادرم رو از خودم راضی نگه دارم. وقتی که مادرم رو از دست دادم، شرایط خیلی بدی پیدا کردم، به طوری که دیگه اصلا انگیزه‌ای برای زندگی نداشتم. دلم به هیچ چیزی گرم نبود. اون زمان 10 سالی بود که من از شوهرم جدا شده بودم. من خودم بچه پایین شهر بودم، ولی خب با سعی و تلاش خودم تونسته بودم به جاهای خوبی برسم. وضع مالیم خیلی بهتر شده بود. الانم شمال غرب تهران زندگی میکنم. اون زمان که مادرم مریض شده بود و حال و روز خوبی نداشت، توی بیمارستان بستری بود. اون موقع من با پسری آشنا شده بودم. اون زمان دوست پسرم سعی میکرد که کنارم باشه و کمکم کنه، ولی زحمات ما در آخر بی نتیجه موند و من مادرم رو از دست دادم. من یه برادر دارم که سالها قبل ازدواج کرده بود و وقتی که پسرش به دنیا اومده بود با همسرش به مشکل خورده بودن و از هم جدا شده بودن. پسر برادرم با مادرم زندگی میکرد. مادرم همه جوره‌ای مواظبش بود. اون زمان که مادرم دیگه داشت بدحال میشد، خودش متوجه حال بد خودش شده بود. به خاطر همین صدام کرد و گفت من فقط ازت یه چیزی میخوام، که حواست به این بچه باشه. هر طوری میتونی ازش نگهداری کنی و تنهاش نذاری. این بچه مادر نداره و دلش به ما گرمه. بعد از فوت مادرم من به وصیتش عمل کردم. هفته‌ای 3 روز با خودم قرار گذاشتم که باهاش کامل وقت بگذرونم. هر جا که دلش میخواست میبردمش و هر چی که دلش میخواست براش میخریدم. تمام وقتم و تو اون 3 روز در اختیارش قرار میدادم. اون روزا همه دلخوشیم به پسر برادرم بود. دوست پسرم بچه پایین شهر بود. بعد از رفتن مادرم، وقتی که دیدم تنها شدم، اونم اومد و در کنار من زندگی کرد. زمانی میشد که انقدر حالم بد بود که 5-6 ساعتی قرص میخوردم و میخوابیدم. وقتی که از خواب بیدار میشدم میدیدم خیلی نگران و با استرس بالای سرم نشسته. تا من خواب بودم خونه رو جمع و جور کرده بود و یه غذایی آماده کرده بود که وقتی که بیدار شدم بخورم. انقدر به من محبت میکرد که من پیش خودم میگفتم این از طرف خدا اومده که تو این حال و روز در کنار من باشه و از من مواظبت کنه. من تنها شده بودم، چون موقع تقسیم ارث من و خواهر و برادرم به مشکل خورده بودیم و دیگه باهاشون هیچ رابطه‌ای نداشتم. اون زمان من چون خیلی افسرده شده بودم داروهای زیادی مصرف میکردم. به خاطر همین یه روز داروهای زیادی خوردم و تشنج کردم. منو به بیمارستان رسوندن. 3-4 ماهی بود که من با دوستم آشنا شده بودم. کلاً ازم نگهداری میکرد. حمید هر موقع هر روانشناسی رو که بهش معرفی میکردن منو میبرد، به امید اینکه حالم بهتر بشه. حدود 12-13 تا روانشناس منو برده بود و بیفایده بود. هر جا زنی رو میدیدم که هم سن و سال مادرمه به فکر مادرم میافتادم و شروع به جیغ و داد میکردم. من با این شرایطم باید از پسر برادرمم مواظبت میکردم، ولی چون حالم خوب نبود اون 3 روز که مسئولیتش با من بود حمید کنارم میموند و از هر دومون مواظبت میکرد. تنها مشکلی که پیش اومد از رفتار و برخوردش متوجه شدم که انگار از محبت من به پسر برادرم حس خوبی نداره و به اون حسادت میکنه. خودشم گاهی میگفت این همه ازت پرستاری میکنم و عاشقتم، ولی تو همه ی حواست به پسر برادرت و به من اصلا گوشه چشمی هم نداری. اصلا کارای من به چشمت نمیاد.
هر طوری شده ما باید با هم ازدواج کنیم که من مطمئن بشم تو هم به اندازه من عاشق من هستی. ولی وقتی که اسم ازدواج رو می آورد من حس خوبی نداشتم. همش تفره می رفتم و ازش زمان می خریدم. گاهی هم بهش می گفتم آخه چه لزومی به ازدواج داره؟ ما که فعلا با هم زندگی می کنیم و در کنار هم هستیم. حمید همیشه ترس از جدایی داشت، چون وقتی که خودش خیلی کوچیک بوده پدر و مادرش از هم جدا شده بودن و طعم تلخ جدایی رو چشیده بود. حمید خودش هم دقیقاً شرایط برادرزاده منو داشت، ولی نمیدونم چرا حس همزادپنداری بهش نداشت. برعکس به اون حسادت میکرد. نمیدونم چرا حس میکردم حس تنفر شدیدی بهش داره. ما 10 ماهی با هم و در کنار هم بودیم. هیچ مشکلی نداشتیم و تنها مشکلمون همون وجود برادرزادم بود. حمید همش میگفت چرا نمیای عقد کنیم؟ تو به خاطر برادرزادت منو میون زمین و آسمون گذاشتی. این موضوع داره منو عذاب میده. حمید شغل درست و درمونی هم نداشت. یه اتاق زیر پله اجاره کرده بود و 2-3 دست میز و صندلی چیده بود برای فروش. صبح تا ظهر که خونه بود و بعد از ظهر هم 3-4 ساعتی میرفت اونجا و برمیگشت. کار و بارش افتضاح بود. ولی خب من هم خونه و زندگی داشتم و هم درآمدم همیشه سر جاش بود. گاهی میگفت من 2-3 تا خونه دارم که اجاره دادم. ولی من تعجب میکردم، چون با این وضع کاری که داشت چطور میتونست 2-3 تا خونه داشته باشه و اجاره داده باشه؟ پیش خودم میدونستم که دروغ میگه که منو از دست نده و هر طوری شده با من ازدواج کنه. ولی من نمیدونم چرا یه گوشه دلم راضی نبود به این ازدواج، چون من میدونستم که اقوام و فامیلشم با ازدواج ما مخالفن و اصلا راضی به ازدواج ما نمیشن. انقدر رفت و اومد و از خانوادش خواهش و تمنا کرد تا مادر و خالش راضی شدن که به خواستگاری من بیان. یه روز که زنگ زدن و قرار خواستگاری رو گذاشتن، منم به خواهر و برادرم گفتم که خانواده حمید میخوان بیان خواستگاری. شما مگه میتونید بیاید؟ اون شب همه اومدن و مراسم خواستگاری انجام شد. ولی خب چون خودم حس خوبی نداشتم بهش گفتم من راضی نیستم. بعدم از روز بعد رابطم رو باهاش قطع کردم. بعد از اون 7-8 ماهی که گذشت ما دیگه با هم رابطه نداشتیم. یه روز که به فکرش افتاده بودم پیش خودم فکر میکردم که حمید خیلی منو دوست داشت و ابراز علاقه میکرد. یاد حرفا و نگاهاش میافتادم و میگفتم چقدر منو دوست داشت. کم کم احساس کردم که دیگه بهتر از اون برام پیدا نمیشه. به این رسیده بودم که اشتباه کردم که باهاش ازدواج نکردم. چند وقتی که تو همین فکرها بودم یه روز صبح که از خواب بیدار شدم دیدم برام یه پیام داده. فقط سلام کرده بود. منم جواب سلامشو دادم. دوباره با هم قرار گذاشتیم که همدیگر رو ببینیم. وقتی که دیدمش خیلی تعجب کردم، به خاطر اینکه تو این مدت 7-8 ماهه خیلی تغییر کرده بود. حمید همیشه میگفت از تتو بدم میاد، خیلی کار جلفیه. ولی اون روز کل گردن و دستاشو تتو کرده بود. وقتی ازش پرسیدم چرا انقدر تغییر کردی؟ گفت این تغییر به خاطر توه. یعنی یه جورایی تقصیر توه. وقتی که تو جوابمو ندادی منم با یه دختری آشنا شدم. اون دختر چون منو دوست داشت از شوهرش به خاطر من جدا شد. منم چون اون تتو دوست داشت به خاطرش تتو زدم. ولی باور کن با این که انقدر با هم صمیمی شدیم اصلا مثل تو دوستش نداشتم. تا اینکه دوباره تصمیم گرفتم باهات تماس بگیرم. اون روزم که پیام دادم و جواب پیاممو دادی خوشحال شدم که دوباره میتونم باهات رابطه داشته باشم. به خاطر همین بعد از اون پیام رفتم و بهش گفتم من دیگه نمیتونم باهات باشم، چون اون دختری رو که دوستش داشتم و عاشقش بودم دوباره پیدا کردم. اونم از دستم ناراحت شد و رفت.
وقتی که حمید این حرفا رو میزد پیش خودم فکر میکردم که چیکار کنم که درست باشه. آخرشم فکر کردم که حالا که انقدر دوستم داره منم که کسی رو ندارم، بهتر اینه که قبول کنم و دوباره باهاش ارتباط بگیرم و بعدم ازدواج کنیم. پیش خودم فکر میکردم که از تنهایی در میام و زندگیمو باهاش میسازم. بعدم بهش گفتم تو باید فقط سعی و تلاشتو بیشتر کنی. این که صبح تا ظهر تو خونه بخوابی و هیچ پیشرفتی نکنی درست نیست. اونم حرفمو قبول کرد. ما شروع به رابطه کردیم. رفتم یه مغازه براش گرفتم. بعدم صندلی‌های زیادی خریدم و مغازه‌شو پر از میز و صندلی کردم. چند وقتی که گذشت و کار بارش رونق گرفت منم دیگه بهش ابراز علاقه میکردم و دوستش داشتم. ولی مشکلی که بود وقتی که کار و بارش گرفت و حسابی به درآمد رسیده بود دیگه اون مردی نبود که کسی دور و برش نباشه و تنها باشه. انقدر دور و برش رو شلوغ کرده بود که ما هر شب مهمون داشتیم. دائم دوستا و فامیلاش رو دعوت میکرد، حتی دوستای پدرش و همسایه هاشونو. خلاصه هی دعوت میکرد و همه رو دور و بر خودش جمع میکرد. به منم دستور میداد که هر شب 2 جور شام درست کن و کلی از مهمونا پذیرایی کن. چند وقتی که گذشت دیدم رسما من شدم خدمتکار حمید و مهموناش. حتی گاهی چند روز خونمون میموندن و من باید ازشون پذیرایی میکردم. شوخی‌های بد و نابجایی هم با هم میکردن. دیگه اصلا از حجب و حیایی که قبلا داشت خبری نبود. حتی گاهی با دختر عمه‌هاش شوخی‌های بدی میکرد که من که زن بودم از شنیدنش خجالت میکشیدم. روزی چندین بار با دختر عمه‌ش تماس میگرفت و حرف میزد. هر موقعم که اعتراض میکردم همه ی حرفش این بود که ما با هم بزرگ شدیم و مثل خواهر و برادریم. من همش سعی میکردم یه کاری کنم که وقتی که با هم هستیم و دوتایی هستیم از دوتایی بودنمون لذت ببره و دیگه این همه مهمونی نگیره. ولی فایده ای نداشت و مدام من در حال مهمونداری بودم. دیگه از اون حرفا و حرکات عاشقانه هم خبری نبود. خیلی زود سر هر حرفی دعوامون میشد. اون روزا مادرشم که از رفت و آمدای فامیل و از وضعیت پسرش با خبر شده بود یه روز به زنگ زد و گفت باید برا منم یه خونه بخری. حمیدم قبول کرد و رفت یه خونه پایین شهر براش بخره. ولی مادرش قبول نکرد و گفت منم باید بیام پیش خودتون. بازم چون چاره‌ای نداشت تو کوچه خودمون یه خونه دید و براش خرید. دیگه مادرش هم نزدیک ما شده بود و اونم دائم بدون هیچ هماهنگی می اومد و ناهار و شام و با ما میموند. روزا همینطور با تلخی پیش میرفت تا اینکه یه روز که رفتم مغازش 2 خانم بودن که همیشه برای گرفتن فیلم و عکس برای تبلیغ مغازه می اومدن. اون روزم اومدن. من دیدم خیلی صمیمی و خیلی راحت دارن با هم شوخی میکنن. از این رفتاراش حسابی عصبی شده بودم. ولی اگر حرفی میزدم میگفت تو حساسی و هنوز افسرده ای. انقدر کارمون به دعوا و کتککاری کشیده بود که دیگه کلن آبرومون تو آپارتمان ریخته بود. تا اینکه یه روز که برادرزادم مریض شده بود و تب خیلی بالایی داشت، به خاطر اینکه ازش نگهداری کنم 3-4 روزی آوردمش خونمون. ولی به قدری بهش بی‌محلی کرد و بی‌اعتنایی کرد که اون بچه 7-8 ساله ناراحت شده بود و فهمیده بود. خلاصه هرچی بهش محبت میکردم که تو کارش موفق تر باشه اون ازم دورتر میشد. تا اینکه چند روز قبل یه جوری کتکم زد که دستم شکست. الان میگن باید دستمو عمل کنم. الان من تو این سن 33 سالگی همه انگیزمو از دست دادم و دلم میخواد که ازش جدا بشم، به طوری که ازم هیچ آدرسی نداشته باشه و پیدام نکنه. تو این 3 سال من همه زندگیمو به پاش ریختم. اینطور که من باهاش کردم نمیخواستم اینطور با هم رفتار کنه. به تازگی متوجه شدم
که حتی اون خانم شوهرداری رو که میگفت به خاطر من از شوهرش جدا شده و حالا که تو جوابمو دادی بهش گفتم من میخوام به عشق قبلم برگردم، اونم ناراحت شد و رفت دروغ گفته. تو این مدت که با من ازدواج کرده با اون زن شوهردارم ارتباط داره. همه این حرفا رو به من دروغ گفته بود. الان احساس میکنم که این دنیا هیچ جا و هیچ پناهی برای من نداره. دلم میخواد به زندگیم پایان بدم. دوستان عزیزم، من سرگذشتم و براتون تعریف کردم تا دعام کنید که بتونم از این حس بیرون بیام و دوباره به زندگی خودم برگردم. دوستان عزیز، این بود سرگذشت دوست عزیزمون. اگر به چنین سرگذشت‌هایی از دوستان علاقه‌مند هستین و برای حمایت از ما لطفاً کانال رو لایک و سابسکرایب کنین و زنگوله کنارش رو فعال کنید تا هر وقت چنین سرگذشت‌هایی از دوستان به دستم رسید و در کانال قرار دادم به شما اطلاع داده شود. ممنون از اینکه امروز هم تا پایان این سرگذشت در کنار ما بودین. شما رو به خدا می سپارم.